تا حالا دلت خواسته برگردی به عقب، به اون روزای بیخیال بچگی که بزرگترین دغدغت این بود اوکی بازی بعدی چی باشه؟ همون وقتا که دنیا برات یه جای امن، گرم و پر از شگفتی بود. اما واقعیت اینه که همه آدم‌ها اون مدل بچگی رو تجربه نکردن. بعضیا هیچ وقت فرصت نمی‌کنن که بدوئن، قهقهه بزنن یا حتی برای چیزای کوچیک زندگی خوشحال باشن. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید میتونید چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه از دستش ندید. قبل از شروع پرونده یه چیز خیلی کوچیکی بهتون بگم. امروز اینجا از صبح هوا بارونیه. باد شدید، بارون، رعد و برق، پس ممکنه در طول ویدیو صدای رعد و برق یا بارون رو بشنوید. فعلا آروم شده اما خب ممکنه شدید شه. 20 جولای 2020 یک خانم مسنی با قدم‌های سنگین و صدای لرزون وارد ایستگاه پلیس توی سنگاپور شد. این خانم مادر بزرگ یک دختری بود به اسم میگن کانگ. وقتی شروع کرد به صحبت کردن، حرفاش پر از نگرانی و دلشوره بود. میگفت نوش میگن ناپدید شده، ماه‌ها بود که نه صدایی ازش شنیده، نه تصویری ازش دیده و نه خبری ازش داره. هر بار سعی کرده با دختر خودش، یعنی مادر میگن که اسمش فولی پینگ هست، تماس بگیره، اما یا اصلاً دخترش جوابشو نمیداده و یا اینکه یک جوری حرف میزده جواب سربالا انگار که مثلا داشته میپیچوندتش. فولی پینگ رو خیلیا کلوی فو هم صدا میکردن و ما هم میخوایم تا انتها کلوی فو یا حالا کلوی صداش کنیم. این خانوم به پلیسا میگه که حس میکنم یه چیزی اصلا درست نیست. میگه آخرین خبری که از میگن داشتم 29 جون بود که یه نامه‌ای به دستم رسید. توی این نامه نوشته بودن که میگن به خاطر یک بیماری بیمارستان بستری شده، اما خب هیچ کس به من نگفته بود چه بیماری، چقدر جدیه، کدوم بیمارستان، اصلا بهبود پیدا کرده یا نه. مادر بزرگ میگن هرچی تماس میگرفت با سکوت مواجه میشد و هیچ کس پاسخگوی این تماسهاش نبود. از اون طرف از همه اینا بدتر خوابهایی بود که هر شب میومد سراغش. هر شب بلا استثنا مادر بزرگ میگن خواب میدید که میگن داره گریه میکنه، درد میکشه، توی خواب درخواست کمک میکرد و خیلی سیچویشن بدی داشت این دختر بچه. یه حس بدی توی دلش ریشه کرده بود، میدونست یه اتفاق خیلی بدی افتاده اما خب هیچ دلیل و مدرکی براش نداشت. اما تنها کسی که نگران میگن شده بود مادر بزرگش نبود. پدر بیولوژیکال میگن هم به اسم کونگ یونان نگران میگن شده بود، چون اون هم چند وقتی بود که از بچه‌اش خبر نداشت و همه چیز به نظرش غیر عادی می اومد. کونگ یونان گذشته پرمشکلی داشت، گذشته آرومی نداشت، زندگی پر دغدغه و دردسری داشت که حالا بهش اشاره می‌کنیم جلوتر، فعلا بذاریمش کنار. ولی این به این معنا نبود که دخترش براش مهم نیست. میگن رو هنوز خیلی دوست داشت. دلش میخواست همیشه مطمئن باشه که بچهش در امانه. وقتی اون هم نمیتونه با همسر سابقش یعنی با کلوی مادر میگن تماس برقرار کنه، کلوی جواب اون رو هم نمیداد، نگران میشه و اون هم میره شکایت ثبت میکنه. اما قبل از اینکه بفهمیم چه اتفاقی میفته، داستان چجوری پیش میره، میگن کجاست و مابقی چیزها، یکم بیشتر میخوام از میگن براتون بگم تا بهتر با فضای پرونده آشنا شید. میگن متولد 4 اکتبر 2015 در سنگاپور بود. تنها فرزند بود، تک فرزند بود. اسم پدرش رو گفتیم، اسم مادرش رو گفتیم و ظاهرشون شبیه یک زوج جوون معمولی بود، ولی پشت پرده داستانشون کاملا فرق داشت. کونگ یونانو توی فضای مجازی و یا حتی اطرافیانش سایمن هم صدا می‌کردن، پس ما هم سایمن صداش میکنیم. سایمن و کلوی توی 12 می 2015 با هم ازدواج کردن، فقط چند ماه قبل از تولد میگن. یعنی آلردی کلوی میگن رو باردار بود که بعد تصمیم میگیرن حالا با هم ازدواج کنن، رابطه‌شون رو رسمی کنن. اما هنوز 1 سال نگذشته بود که همه چیز شروع کرد به هم خوردن. تا سال 2017 از هم جدا شدن و کلوی با میگن رفت خونه مادرش. توی همین مدت سایمن درگیر دراگز شد و وضعیتش روز به روز بدتر و بدتر شد.
بعد از اعتیاد سایمن نه تنها زندگی این زوج کاملا از هم جدا شد، بلکه همه چیز هم رفت به سمت تاریکی. تو این خط زمانی که مگن با مادر بزرگش داره زندگی میکنه همه چیز اوکیه، در امنیت کامل، در رفاه. حالا نه اونقدر وضعیت مادر بزرگش از نظر مالی اونقدر عالی نبود، یک جایی مشغول به کار بود به عنوان نظافتچی، اما خب یک حقوق به قول خودمون بخور و نمیری میگرفت و میتونست از این بچه هم مراقبت کنه. از اون طرف سایمن در حالی که واقعا داشت روز به روز بیشتر و بیشتر توی دنیای دراگ و مواد مخدر غرق میشد، چند بارم بازداشت شد سر همین حالا موضوع مواد مخدر. کلوی هم زندگیش رفت سمت یک مسیر دیگه. سال 2018 بعد از اینکه از سایمن جدا شد با یک مکانیکی آشنا شد به اسم ونگ شی یانگ. این رابطه اونقدر سریع اتفاق افتاد، انقدر سریع با هم آشنا شدن، سریع صمیمی شدن و به قولی سریع پیش رفت که کلوی خیلی زود از خونه مادرش نقل مکان کرد، رفت تا کلا با ونگ توی یه آپارتمان اجاره‌ای زندگی کنن. اما این وسط یک مشکلی بود. کلوی خیلی اصرار داشت که مگن رو هم ببره پیش خودش تا با اونا زندگی کنه و از یه طرف دیگه هم مادر بزرگ مگن، گفتم از نظر مالی اونقدر وضعیتش درست و حسابی نبود که بتونه مخارج 2 نفر رو تأمین کنه. ولی با این وجود مخالف بود. میگفت به کلوی که تو نمیتونی از مگن خوب نگهداری کنی، هر چقدر هم که زندگی برای ما سخت باشه من سرپرستی مگن رو به عهده گرفتم و بذار پیش خودم باشه. ولی میدونید یه حالت کلکلی بین این 2 نفر افتاده بود. کلوی اینجوری بود که من مادرشم، تو نهایتا نقش مادر بزرگش رو داشته باشی و من خودم میتونم از بچه‌م نگهداری کنم و در نهایت میتونه حضانت بچه‌ش رو بگیره دست خودش و مگن میاد تا با کلوی و دوست پسر جدیدش زندگی کنه. دلیل اینکه مادر بزرگ مگن مخالفت میکرد و دلش میخواست مگن پیش خودش بزرگ شه به خاطر این بود که خب تمام وقت از این بچه مراقبت کرده بود، بهش عادت کرده بود و از همه مهمتر اصلاً به این دوست پسر جدیده که اسمش ونگ بود اعتماد نداشت. از همون اول رابطه دخترش با این آدم براش مشکوک بود. اینکه یهویی بعد از یه شب همو دیدن به هم علاقه پیدا کردن و همش پیش هم بودن و یه ذره رفتاراشون عجیب غریب بود. اینقدر سریع دخترش لوازمش رو جمع کرد تا بره با ونگ زندگی کنه. این ونگر رو نمیشناخت، میگم اصلا نمیدونم این چی کاره حسنه. اینطوری هم نبود که به کلوی نگه، بارها بهش گفته بود که ببین تصمیمت عاقلانه نیستا، ببین این آدم لقمه دهن تو نیستا، یا مثلا بیشتر راجع به این رابطه فکر کن. ولی کلوی اصلا اعتنایی نمیکرد، همه رو زده بود کنار و میگفت من این رابطه رو دوست دارم. حتی همسر سابقش سایمن هم از این پسر جدید خوشش نمیومد و بارها بهش گفته بود که من اصلا به این آدم اعتماد ندارم، تو درسته الان زندگی شخصی خودت رو داری و آزادی رهایی ما از هم جدا شدیم، ولی از یه طرف هم مادر بچه‌ی مشترکمون هستی و هر کسی رو نباید توی زندگیت را بدی. ولی کلوی به حرف شوهر سابقش هم گوش نمیده، تصمیم میگیره زندگی جدیدش رو اونجوری که خودش دوست داره بسازه و همه رو پس میزنه. حالا از این طرف که مگن داره با مادرش زندگی میکنه، با مادر و دوست پسر جدید مادرش، یک نفر دیگه‌ای هم وارد زندگی کلوی و ونگ میشه. یه دختر به اسم نوئل که دوست صمیمی ونگ بود. اوایل فقط آخر هفته ها میومد خونشون، ولی بعد از یه مدت رفت و آمد نوئل به این خونه بیشتر شد. این در حالیه که مگن داره توی یه خونه زندگی میکنه با کلوی و ونگ، از اون طرف نوئل هم یه جورایی شده پای ثابت خونشون. بالاخره توی سپتامبر سال 2019 کارای حضانت و این داستانا و ورق بازی ها تموم شد و کلوی تونست به صورت کامل و دائم و رسمی مگن رو پیش خودش نگه داره و سرپرستیش رو قبول کرد. چند روز و چند هفته اول همه چیز آروم بود تو زندگی این زوج و همینطور مگن. ولی از اواخر فوریه تا اوایل مارچ 2019 ونگ و کلوی شروع کردن به تنبیه فیزیکی مگن. از این تنبیه ها میخوام بیشتر براتون بگم. هر بار که مگن جاشو خیس میکرد یا حواسش نبود مشغول بازی میشد، ممکن بود روی مبل دستشویی کنه، ممکن بود رو زمین دستشویی کنه، ممکن بود اصلا در حال غذا خوردن یا بازی کردن وسیله‌ای توی خونه یا مبل رو کثیف کنه، بلا استثنا دعواش میکردن و این دعوا فقط در حد این نبود که مثلا بیان بالا سرش داد بزنن، با چوب میزدنش. و اینو در نظر داشته باشید که مگن فقط 4 سالشه و توی اون سن کاملا طبیعیه که یک بچه‌ای جاشو خیس کنه، درگیر بازیشه، مشغول بازیشه و جاشو خراب کنه و یا لوازم رو خراب کنه. کودکان و حیوانات ولیوی اشیا رو اونجوری که ما میدونیم نمیدونن. اونا نمیتونن بفهمن که
این مبل گرونه ها، من $5000 پول یه دست مبل دادم، مثلا حواست باشه. مفهوم این پول رو نمیفهمن. برای اونا راحتی، آرامش، امنیت مهمه. ولی خب انگار از اون طرف این دو نفر، این زوج هم خیلی چیزها رو نمیفهمیدن. انگار اونا هم نمیخواستن این مسائل رو درک کنن که ما نباید سر همچین چیزایی مگن رو دعوا کنیم. میدونید یه حالتی که دنبال بهانه بودن واسه کتک زدن. انقدر این کتک زدن ها و شکنجه های ریز زیادتر شد که توی 19 مارس 2019 یکی از کارکنای مهد کودکی که مگن میرفت متوجه کبودی هایی رو بدن این دختر بچه شد. دید روی صورتش، روی دستاش، روی پاهاش همه پر از کبودیه. بعضی از این کبودی‌ها تازن، بعضیاشون حالتیه که انگار دیگه خیلی وقت پیش اتفاق افتاده و الان داره خوب میشه. کلویو میخوان بهش میگن که این بچه چرا انقدر بدنش کبوده و کلوی میگه که این به خاطر اینکه چند وقت پیش از دوچرخه افتاده، چند بار از دوچرخه افتاده، تازه داره دوچرخه سواری یاد میگیره، خب خیلی طبیعیه که زمین بخوره. ولی ما میدونیم کلوی داره دروغ میگه. اما این کبودی ها مدام داشت تکرار میشد. میدونید یه جوری که دیگه از اینجا به بعد معلمای مهد نمیتونستن واقعا قبول کنن که اوکی تو داری با دوچرخه میخوری زمین، چقدر مگه تو هر روز دوچرخه سواری میکنی؟ بعدش چرا از محافظ استفاده نمیکنی؟ بعدم این همه بچه دارن دوچرخه سواری میکنن، چرا فقط تو انقدر رو بدنت کبودیه؟ پس نه، something is wrong. مجدد کلوی رو میخوان و بهش میگن ما فکر نمی‌کنیم این کبودی هایی که روی بدن مگنه به خاطر دوچرخه سواری باشه. و فکر میکنید مگن چی میگه؟ میگه بچه خودمه، هر جوری دلم بخواد تربیتش میکنم. جسارت ها، قباحت ها، با دمپای ابری خیست تو دهنت. شیئی نگرفتی که هر جور دلت بخواد باش رفتار کنی. بچته، انسانه، آدمه، انسان باش تو هم. و خب این جواب مربی ها رو شاک کرد. یعنی انتظار شنیدن هر چیزی داشتن الا این جواب گستاخانه. انتظار داشتن کلوی منومن کنه، به تته پته بیفته، دروغ بگه، انکار کنه، ولی نه اینکه مستقیم تو چشاشون زل بزنه و بگه بچه خودم، هر کار دارم بخواد باهاش میکنم. کلوی در ادامه میگه بچه خودمه و دلم میخواد که اینجوری تربیتش کنم. روش تربیتی من اینطوریه. و مربی‌ها بهش میگن نه این مدل تربیت کردن نیست، هر چیزی حد و اندازه‌ای داره. کلوی هم برای اینکه اون بحثو تموم کنه تظاهر میکنه که باشه اوکی من دیگه این رفتار رو تکرار نمیکنم، دیگه تنبیه فیزیکیش نمیکنم، تنبیه بدنی براش انجام نمیدم. اما 3 روز بعد، یعنی نذاش بزرگوار 1 هفته بگذره، 3 روز بعد دوباره رو بدن مگن کبودی ها و زخم های تازه دیدن. این بار وقتی دیدن که روی بدن مگن باز هم کبودی های تازه وجود داره، یه اخطار نهایی دادن. بهش گفتن اگر ما دوباره روی بدن این بچه آثاری از آزار رو ببینیم، بلا استثنا موضوع رو به وزارت توسعه اجتماعی و خانواده گزارش میدیم. و خب این تهدید باعث شد یک حالت اخطاری بشه برای کلوی و وحشت کنه. نمیخواست گیر بیفته، نمیخواست به عنوان جرم مثلا براش چیزی ثبت شه، نمیخواست سرپرستی مگن رو از دست بده. برای همین توی 17 سپتامبر 2019 مگن رو از اون مهد کودک آورد بیرون. و دقت کنید تنها جایی که ممکنه یک نفر به داد این بچه برسه تموم شد، از اونجا اومده بیرون. بهانه‌اش چی بود؟ میگفت شما تو این مهد زبان چینی به بچه‌ها درس نمیدید و منم دلم نمیخواد دخترم اینجا باشه، دلم میخواد بذارمش توی یه مهدی یا یه جوری که بتونه زبان چینی یاد بگیره. از اون جایی که باید به دولت گزارش میداد که حالا خب بچه‌ش رفته کدوم مهد و واقعا کلوی نمیخواست بچه‌شو دیگه هیچ مهدی بذاره، چون میدونست هر جای دیگه که بره اونها هم میفهمن رو تن این بچه پر از زخم و کبودیه. پس اعلام میکنه که از اینجا به بعد ما داریم هوم اسکولینگ انجام میدیم برای مگن. ولی هیچ خبری از هوم اسکولینگ نبود و این بچه فقط و فقط از چش بقیه قایم شده بود توسط مادرش، چون شکنجه هاش هر روز داشت بیشتر میشد و باید قایمش میکردن که کسی آثار کبودی و آزار رو بدن مگن نبینه. بعد از اینکه مگن دیگه موند خونه، ونگ حالا با خیال راحت بدون استرس و ترس از اینکه حالا ممکنه 4 نفر تو مهد کودک بدن مگن رو کبودیاشو ببینن، این بچه رو کتک میزد. یه چوب باریکی توی خونه داشتن که اصلا مخصوص کتک زدن مگن بود. سوای کتک هایی که با اون چوب میزد، بهش سیلی میزد، بهش مشت میکوبید، توی صورتش مشت میکوبید و انگار که این بچه است، یک کودکه، نه کیسه بوکستو. حالا چرا؟ به خاطر اینکه تو جاش دستشویی کرده بود، به خاطر اینکه فقط یه کوچولو خونه رو کثیف کرده بود.
به خاطر اینکه مثلا یه نمکدون رو از روی میز برداشته بود به جای اینور گذاشته بود اونور. و به جای اینکه کلویی جلوی این آدم رو بگیره و با لگد بره تو شکمش به صورت قودا و بگه به بچه‌ی من دست نزن، تو خرکی باشی بچه‌ی منو کتک بزنی، خودش هم ونگ رو تشویق میکرد و خودش هم کتکش میزد. میگن در و تخته با هم جور میشن، حکایت این زوج انچوچکه. مگن تخت نداشت، حتی یه دوشک کوچیک هم نداشت، جایی که شبا سرشو میذاشت نه نرم بود نه گرم و نه امن. یه باکس سیمانی توی یه بالکن تو آپارتمانشون بود، یه وسیله‌ای که بهش میگن پلانتر باکس، جایی که معمولاً گلدونا رو میچینن یا خاک میریزن برای گیاها و این تخت مگن بود. هر شب میفرستادنش اونجا توی سرمایه سیمان، توی تاریکی، توی تنهایی مطلق، نه پتویی نه چراغی نه حتی یه اسباب بازی کوچیک. یه ویدیویی هست که ونگ داره مگن رو با شیلنگ آب کتک میزنه، ولی خب این کتک براش کافی نبود و به همین اندازه راضی نبود. میخواست راضی بشه که ما همه روش‌های شکنجه و کتک زدن رو داریم روی این بچه امتحان میکنیم، اجرا میکنیم و میاد یک تکنیک عذاب آوری به کلویی یاد میده. یعنی زوجای دیگه اینجوری هن که مثلا شب به شب سر میز غذا میشینن راجع به روزشون صحبت میکنن و که عزیزم امروز سر کار اینجوری بود اونجوری بود، رفتم فلان خریدو کردم، فلان دوستم رو دیدم و صحبت‌های خیلی معمولی. این زوج اینجوری هن که وقتی میشینن با هم صحبت میکنن میگن ببین یه مدل روش کتک و شکنجه بلدم که اگر روی این دختر بچه 4 ساله انجام بدیم خیلی جوابه. حالا اون چیزی که ونگ به کلویی یاد میده چی بود؟ میگه که شست دستتو محکم فشار بده لای دنده های این بچه. میگه اینجوری هیچ کبودی باقی نمیمونه، ولی دردش جوریه که نفسش بند میاد. چرا تو باید یک دردی به یک کودک 4 ساله بدی که نفسش بند بیاد؟ بچه‌ها اینو در نظر داشته باشید که من ثانیه به ثانیه دلم میخواد این زوج رو فشکش کنم، ولی خیلی دارم جلوی خودم رو میگیرم. با وجود اینکه خیلی وقتا بهتون میگم در کامنت سکشن مؤدب باشید، حالا مثلا تا یه حدی به افراد مجرم توهین کنید، از اون حد نگذره، ادب رو نگه دارید، بالاخره باید احترام بذاریم. این بار اینو نمیخوام بگم. این بار میخوام بگم لطفاً به جای منم از خجالت این زوج در بیایید در کامنت سکشن. کلویی از این تکنیکی که ونگ بهش یاد داده بود خیلی خوشش اومد و بارها و بارها روی مگن این کار رو انجام داد و میدید که آره واقعا جای کبودی نمیمونه، ولی این بچه خیلی دردش میگیره. حالا یادتونه عقب‌تر گفتیم که یکی از دوستاشونم در واقع دوست صمیمی ونگ یک دختری بود اومده بود و داشت با اینا رسما دیگه زندگی می‌کرد، جورایی شده بود پای ثابت خونشون به اسم نوئل. حالا نوئل کجاست؟ این زوج وقتی یه دوستی دارن که مدام خونشونه، پس کی وقت میکنن این کارا رو بکنن؟ در واقع این زوج جلوی نوئل این کارا رو میکردن و نوئل از همه چیز خبر داشت و نوئل داشت همه چیز رو میدید. She was supposed to be a family friend but به جای اینکه جلوی این زوج رو بگیره و یا تو بدترین حالت بگه بابا شماها دیوانه اید، من نمیخوام پیش همچین آدم‌های زندگی کنم و دیگه تو خونشون نره، یه کار بدتر میکرد. از همه چیز فیلم میگرفت. هر بار که مگن رو با چوب کتک میزدن، هر بار که سیلی میزدن تو گوشش، هر باری که مگن جیغ میزد، از درد التماس میکرد، خواهش میکرد که ولم کنید، مثلا بهم آسیب نزنید، دردم گرفته، نوئل گوشی به دست همه رو ضبط میکرد. و اشتباه نکنید، نه برای اینکه مدرک جمع کنه، نه برای اینکه اینا رو جمع کنه بره کمک بیاره، فقط برای اینکه هر بار مگن کار بد انجام داد این ویدیوها رو براش پلی کنه و بگه ببین مامان بابات باهات چی کار کردن. البته حالا ونگ که بابای اصلیش نبود ولی حالا اینجوری صداش میکردن، ببین باهات چی کار کردن، ببین چقدر این کار درد داشت، پس بچه خوبی باش، وگرنه دوباره اون کتکا رو میخوری. یه جورایی یادآوری کنه بهش که اگر بچه بدی باشی، تقاص و مجازات بچه بد همینه. یکی از بدترین ویدیوها رو نوئل توی 9 نوامبر 2019 ضبط کرد. ماجرا از یه چیز خیلی ساده شروع شد. مگن یادش رفته بود به مادرش بگه که توی پوشکش دستشویی کرده، چیزی که برای هر بچه‌ای ممکنه پیش بیاد، اما برای کلویی این یک اشتباه قابل بخشش نبود. یهو کنترلش رو از دست میده و چی کار میکنه؟ پوشک کثیف رو از تن این بچه در میاره و همون رو محکم فشار میده رو سر مگن، طوری که صورتش کاملا با اون پوشک کثیفی که توش دستشویی کرده بود پوشیده میشه. مگن بیوقفه گریه میکرد، وحشت کرده بود، صورتش خیس از اشک شده بود و اینا توی ویدیو ثبت شده ها.
مگن تلاش کرد مقاومت کنه، تلاش میکرد که این پوشک رو از سرش برداره، اما کلویی وقتی این صحنه رو دید عصبانی تر شد، وحشی تر شد، هارتر شد. آمپول هاریشو چون نزده بود و محکم موهای مگن رو کشید و یه سیلی خیلی محکم کوبید تو صورتش. بعد اون پوشک خیس از ادرار و حالا مدفوع رو برداشت و روی چشم و دماغ این بچه فشار داد. اما خب این آخرین باری نبود که مگن داشت تحقیر میشد و انگار تحقیرهای مگن قرار نبود تمومی داشته باشه. یه روز دیگه مگن داشت باز مثل هر کودک کنجکاو دیگه‌ای که خوششون میاد با لوازم مادر یا پدرشون بازی کنن، مخصوصا لوازم آرایش، داشت با لوازم آرایش کلویی بازی میکرد. اما واکنش ونگ وحشتناک بود. اومد دید مگن داره با لوازم آرایش کلویی بازی میکنه. حالا یکی نیست بگه به تو چه؟ تو گوخور لوازم آرایش دیگرانی؟ ولی خب گفتم بهتون این زوج اصلا دنبال یه بهانه‌ای بودن که اون انگریشوز رو روی این بچه خالی کنن. انیهو این بچه رو بر میداره، یه ماژیک قرمز از اون طرف میگیره دستش، روی صورت مگن حالت مثل شکلک دلقک طرح‌های مختلف با این ماژیک قرمز میکشه. بعد با هم از خونه میزنن بیرون، میره جلوی در با مگن وای میسه، مجبورش میکنه همونجا جلوی در وایس آدم‌هایی که رد میشن رو نگاه کنه تا اونا هم مگن رو ببینن صورتش شکل دلقک شده و مسخرش کنن. نوئل هم داشت تمام این لحظه ها رو ثانیه به ثانیه ضبط میکرد با گوشیش. توی یه ویدیوی دیگه ونگ مگن رو مجبور کرده بود که از سطل آشغال غذا بخوره و همینجوری که داشت تماشاش میکرد هر هر میخندید و لذت میبرد. اما اینا براش کافی نبود. برای اینکه آخرین ذره از کانفیدنس این بچه رو از بین ببره له کنه، موهای سرش رو با ماشین اصلاح تراشید. مگن هیچ جا برای فرار نداشت. هیچ کس نبود که نجاتش بده. تا جنوری 2020 زندگیش واقعا تبدیل شده بود به یک چرخه بی پایان از استارویشن، کتک و تورچر. تا اینکه شب 5 جنوری از شدت خستگی، گرسنگی و فشار روانی زیاد میزنه زیر گریه. همینطوری داشت گریه میکرد، به مادرش کلویی و ونگ التماس میکرد که مثلا یه چیزی بدید من بخورم و خب فشار روانی رو این بچه است دیگه. و اونا هم مثلا اهمیت نمیدادن. پیش کلویی وایساده بود و همینطوری که داشت گریه میکرد و آب دماغش را افتاده بود، یه مقدار از آب دماغش میچکه روی بدن کلویی. همین کافی بود تا کلویی از کوره در بره، محکم بخوابونه زیر گوش مگن. یه کار خیلی حال به همزن دیگه هم میکنه و اینا همه تو فیلم ثبت شده. دستشو میگیره جلو دماغش، بین میکنه محکم و این محتویات و ترشحات فین خودش رو میماله تو صورت مگن. حالتی که مثلا خوبه تو آب دماغ تو رو من ریختی، منم کل آتشخالای چه میدونم دماغ اینا میمالم به صورت تو. توی این خط زمانی خشونت این زوج از قبل هم بیشتر شده. دیگه مگن تقریبا هر روز داره کتک میخوره و قبلا یه وقتایی با دست خالی کتکش میزدن. الان دیگه کتکاش بلا استثنا با یک شیئی شده. اون چوبی که داشتن جاشو داده بود به یک باتوم. دیگه رسما بهش غذا نمیدادن با توجیه اینکه if she doesn't eat she won't soil herself. اگه چیزی نخوره خودشو یا جایی رو هم کثیف نمیکنه. این بچه حتی اجازه نداشت لباس بپوشه. سوای اینکه حالا اصلا اهمیت نمیدادن به پوششش و یا اینکه اصلا لباس تنش باشه یا نه، یه موضوع دیگه ای بود. انقدر روی بدنش زخم بود به خاطر تمام این شلاق‌ها و کتک‌هایی که خورده بود، انقدر بدنش خون اومده بود و رسیدگی نکرده بودن که این زخم‌ها همه چرک کرده بود. و اگر میخواست لباس تنش کنه، لباساش هم چرک میشد و وقتی لباساش چرک میشد یعنی اینکه باید لباسهای اضافه تری رو این زوج میشستن. پس اینجوری بودن که اصلا لباس تنت نکن، اینجوری راحت تریم. دیگه هیچ کس با مگن مثل یک بچه، مثل یک انسان، مثل یک موجود جاندار رفتار نمیکرد. مگن تبدیل شده بود به یک شیئی واسه تخلیه خشم این زوج. تبدیل شده بود به یک موجود بدبختی فقط واسه شکنجه شدن. یه سوالی که ممکنه تا اینجا تو ذهنتون اومده باشه و من الان جواب بدم، حالا جلوتر بهش اشاره میکنم ولی گفتم الان بهتون بگم، اینه که شاید از خودتون بپرسین خب اوکی باشه، چرا این زوج دارن این کارا رو میکنن؟ حالا سوای دلایل روانشناختی که وجود داره برای افراد خرس گنده لنگ درازی که به افراد کوچیک‌تر از خودشون، به کودکان در واقع ظلم نشون میدن و خیلی اذیتشون میکنن، حالا اصلا اونا به کنار، یکی از اصلی ترین دلایلش این بود که این زوج تمام مدت داشتن مواد مخدر مصرف میکردن و خیلی های بودن. هدفم اصلا توجیه کردن رفتارشون نیستا، ولی فقط دارم دلیلش رو بهتون میگم. نمیخوام بگم هر کسی که درگیر اعتیاد کودک آزار هم میشه. اصلا من خیلی از آدم‌ها رو دیدم شخصا از نزدیک که
متاسفانه مدتی درگیر اعتیاد شدن، اما آزارشون به مورچه هم نمیرسید. برگردیم به وضعیت میگن. میگن خیلی وقتا با بدن کاملا برهنه، لخت، زیر آفتاب داغ، زیر بارون سنگین یا حتی روی بدن بسیار بسیار سرد میخوابید، چون همونطوری که گفتم از خودش اتاق یا تخت نداشت. یه بار انقدر زیر آفتاب مونده بود، زیر آفتاب خوابیده بود که بدنش دچار گرمازدگی شدید شد. بدنش شروع کرد به لرزش‌های غیر قابل کنترل و به جای اینکه این بچه رو بردارن ببرن بیمارستان، ونگ یه تیکه یخ از یخچال آورد گذاشت روی سر میگن، حالتی که انگار این یه تیکه یخ قرار تمام آسیب‌هایی که به این بچه به بدن کوچیکش وارد شده رو اوکی کنه. بچه‌ها چه رعد و برقی زد، پشمام ریخت. یه بار دیگه هم انقدر شدید زدن توی صورت این بچه که فک کوچیک و شکنندش از جا در رفت. باز هم نبردنش بیمارستان. فکر می‌کنید چی کار کردن؟ کلویی نشست گوگل کرد که چطور فک در رفته رو خودمون تو خونه جا بندازیم. بعدم چیزایی که داشت از توی اینترنت میخوند و قدم به قدم به ونگ گفت. ونگم جلوی چشمای همه، جلوی خود این بچه در حالی که وحشت کرده فک شکستش رو با دست جا انداخت و این در حالی بود که این بچه بیهوش نبود و از شدت درد داشت جیغ میکشید و اینا هم باز توی فیلم افتاده. یعنی اصلا ابسستن با این که ما از هر لحظه شکنجه شدن این بچه حتما باید ویدیو بگیریم. برسیم به یک ویدیو دیگه که توی 3 فوریه 2020 ریکورد شده. این ویدیو رو هم نوئل ضبط کرده. میگن توی تصویر کاملا برهنه وایساده، موهاش کوتاه، خیلی درهم برهمه، میدونید حالت کوتاه بلنده، حالتی که انگار برای اذیت کردنش یه قسمتایی از موهاشو با قیچی کوتاه کردن یا سرشو تراشیدن، بعد یه قسمتای دیگه کوتاه‌تر، یه قسمتای بلندتر. یه حالت واقعا آشفته. بدنش خیلی کوچیکه، اما این بدن کوچیک پر از زخم و چرک و کبودیه و داره وسط گریه‌هاش التماس میکنه که یه شورت تنم کنید. داره التماس میکنه یه تیکه لباس بهم بدید و کلویی وایساده داره هر بهش میخنده و هی با یه لحن تمسخرآمیزی میگه ها، هی دوباره این بچه میگه بابا یه تیکه لباس بهم بدید، هی ان خانوم وای میسه نگاش میکنه میگه ها بزنم تو دهنش. بچه من خیلی این زوج بدم میاد، خیلی این زوج بدم میاد. ویدیوی بعدی برای روز بعد که میگن از گرسنگی دیگه تو حال خودش نیست، چون چند روزه که درست و حسابی غذا نخورده. نشسته یه گوشه، کلویی هم اونوره و داره جلوی چشمای این بچه‌ای که چند روز درست حسابی غذا نخورده یک ظرف نودل داغ کوفت میکنه. میگن شروع میکنه التماس کردن که مامان خواهش میکنم یه ذره از نودلت به منم بده. کلویی هم با سرعت تمام نودل رو تموم میکنه و بعد رو به میگن میگه همشو خوردم، تموم شد دیگه، هیچی واسه تو نمونده. میگنم وقتی میفهمه غذا تموم شده و باز دوباره باید تا شب، تا فردا، تا چند روز دیگه گرسنه بمونه، میزنه زیر گریه و به جای اینکه کلویی یک ذره دلش به حال این بچه بسوزه، هر میخنده و رو به دوربین میگه داره ادا در میاره، داره مسخره بازی در میاره، میخواد با گریه هاش جلب توجه کنه. و آخر این ویدیو فوشو میکشه به این بچه که مثلا فلان شده، ساکت شو، بسه، چقدر گریه میکنی. و ببینید واقعا ما از بی‌توجهی های ساده صحبت نمی کنیم، ما از یه سری شکنجه های حساب شده و عمدی داریم حرف میزنیم. میگن خیلی از روزا واقعا هیچی نمیخورد، یعنی چند روز میشد که یه غذای درست حسابی نمیخورد، یعنی تمام مدت این بچه حالت استاروینگ داشت، حالت چجوری بگم، همش یه حالت گرسنگی، حالت ضعفی توی خودش داشت. یه شب ونگ با یه بسته غذا اومد خونه و میگن با خودش فکر کرده بود که اوکی بالاخره غذا و من میتونم یه غذای مفصل بخورم، اما غذا رو گذاشت روی میز، میگن رو کشید توی اتاق و به جای اینکه اصلا بخواد به این بچه غذا بده میخواست کتکش بزنه. مشخصه بود اصلا به خاطر چی ونگ انقدر عصبانیه، به خاطر چی داره این بچه رو کتک میزنه، یعنی اینقدر احتمالاً یک دلیل مسخره‌ای وجود داشت براش. و اینجا تو این خط زمانی میگن انقدر ضعیف شده که حتی نمیتونه درست وایسه تا یکی دیگه کتکش بزنه. انقدر سوء تغذیه داشت که حتی نمیتونست تو چشمای ونگ مستقیم نگاه کنه و این موضوع ونگ رو بیشتر عصبانی میکنه، حالتی که چرا درست وای نمیسی، تو چشای من نگاه کن. شروع میکنه به کتک زدن این بچه با مشت، با سیلی، با هر شیئی که کنار دستش بود. با تمام قدرت یه مشت میکوبه تو شکم میگن، اونقدر محکم که این بچه پرت میشه عقب و میخوره به دیوار و این خوردنش توی دیوار یک صدای خیلی بلندی به وجود میاره. میگن اونجا نقش زمین شد، دیگه نمیتونست تکون بخوره. یه چیزی مثل هر باری که این بچه رو کتک میزدن نبود.
برای اولین بار کلوی وحشت کرد. برگشت سمت ونگ و با ترس بهش گفت فکر کنم این بار دوام نیاره. اگه دوام نیاره کارمون تمومه. نصف شب بود که این دو نفر با نوئل تماس میگیرن. میگن خودتو برسون، یه اتفاقی افتاده. نوئل وارد خونه شد. مگن بیجون روی زمین دراز کشیده بود و با یه صدای خیلی ضعیفی ناله میکرد که درد دارم. حتی نوئلی که همیشه سکوت کرده بود و از همه این شکنجه ها فیلم میگرفت و میخندید و براش یه حالت تفریح بود، این بار فهمید که وضعیت خرابتر از اون چیزیه که هر بار بود و به این زوج میگه ببریدش بیمارستان، حالش خوب نیست. ولی ونگ و کلویی وقتی که یه سری صدا از این بچه میشنوه، مثلا میبینن که داره حرف میزنه ولی خیلی با ناله میگه درد دارم و خیالشون راحت میشه که اوکی نمرده، زنده است، با تمسخر به نوئل میگن داره فیلم بازی میکنه، بابا این کارا رو میکنه که ما رو تو دردسر بندازه، الان بخوایم ببریمش بیمارستان میافتیم زندان. پس این زوج کاملا آگاهن که دارن چه آزار و اذیت‌هایی رو به این بچه میرسونن. تو میدونی که کارهایی که داری با این بچه میکنی انقدر افتضاحه که اگه ببریش بیمارستان میافتی زندان و باز هم میکنین. کمک مگن نکردن، رفتن تو پذیرایی، ستایی شروع کردن مواد زدن، های شدن و این در حالیه که توی اتاق کناری یه بچه داره تنها و بیکس جون میده. ونگ و نوئل که اصلا عین خیالشون نبود. چند ساعت که گذشت، نوئل یه ذره آشفته بود، یه ذره استرس داشت و رفت توی اون اتاق تا به مگن سر بزنه و میبینه که مگن بدنش کاملا بی حرکت همجوری رو زمین افتاده. احساس میکنه یه چیزی غلطه. میره به کلویی میگه این بچه چرا تکون نمیخوره. کلویی با عجله رفت سمت مگن، چراغا رو روشن میکنن و میبینن از کنار دهن مگن یک مایع شفافی ریخته رو زمین که توش یه سری ذرات سیاه وجود داره و ترس میافته به جونشون. سعی کردن CPR بدن بهش، با دست روی قفس سینه‌اش چند بار فشار آوردن، توی دهنش فوت کردن، یه لوله 30 سانتیمتری آوردن و فرو کردن توی گلوش به امید اینکه مثلا شاید راه تنفسیش بسته شده و اینجوری بتونه نفس بکشه. اما مگن اصلا تکون نخورد. مگن هیچ واکنشی نشون نداد چون از دنیا رفته بود. توی ساختمونشون، توی اون مثلا بخش ایمرجنسی و فرست اید و اینا، یه دستگاه شوکی وجود داشت. میرن اون دستگاه شوک رو بیارن، ولی میفهمن برای اینکه اونو بیارن خب حالا مثلا باید بقیه افراد توی ساختمون مثلا مدیر ساختمون بفهمن و نمیخواستن این اتفاق بیفته، پس بی خیال میشن. کلویی به ونگ میگه که مگن از دنیا رفته، مگن مرده و ولش کن. ولی ونگ اینجوری بود که من نمیخوام، نه باور نمیکنم، دارید الکی میگید. شاید هنوز یه راهی باشه که ما بتونیم این بچه رو برگردونیم. و میره سراغ یک روش واقعا وحشتناک و من درآوردی. میره 2 تا چاپستیک فلزی رو به سیم برق وصل میکنه و با نوار چسب بستشون. بعد برق رو وصل کرد و گذاشتشون روی قفس سینه کوچیک و بیجون مگن و هیچ اتفاقی نیفتاد. مگن زنده نشد، ولی ونگ ولکن نبود. با عصبانیت سر کلویی فریاد میزنه که برو یه ذره از اون موادی که داشتیم میکشیدیم و بیار اینجا بکشیم، دودشو تو دهن این بچه فوت کنیم، حالتی که انگار این کار معجزه میکنه و باعث میشه که مگن زنده شه. این کار رو هم میکنن ولی خب باز هم مگن زنده نمیشه. بعدها پزشکی قانونی میگه که علت مرگ مگن عفونت خونی شدید بوده که از پارگی اندامهای داخلی و جراحت‌های درمان نشده توی بدنش به وجود اومده. اون مایعی هم که از دهنش اومده بود بیرون به خاطر همین بود. اما الان ونگ و کلویی اصلا گریه نمی کردن که این بچه مرده. به جاش یه چیزی ذهنشون رو مشغول کرده بود، اونم این که با جسدش چیکار کنیم. 2 روز تمام از مرگ مگن گذشته، جسدش گوشه خونه افتاده و این 3 نفر این 2 روز تو خونن، هی مواد میکشن و اصلا حتی به فکر این نیستن که با کسی تماس بگیرن تا یک مراسم خاکسپاری درست و حسابی برای این بچه انجام بدن. بعد از این 2 روز این 3 نفر یعنی ونگ، کلویی و نوئل از خونه فرار کردن و شروع میکنن از این هتل به اون هتل خودشون رو مخفی کردن. یه حالتی که انگار بخوان از واقعیت در برن. 3 ماه به همین روش جلو میرن. 3 ماه از این موتل به اون یکی هتل، از این هتل به یه موتل دیگه، همینجوری هی جابجا میشدن. اما کم کم ترس میاد توی وجودشون. توی 8 می سال 2020 تصمیم میگیرن که برن سراغ جسد این بچه و یه کاری باهاش بکنن. ببینید عذاب وجدان نیومده بود سراغشون، یه وقت اشتباه نکنید خواهشن. این 3 نفر ترس اینو داشتن که ممکنه بالاخره یه نفر جسد رو پیدا کنه.
و برای همین ونگ تصمیم میگیره که برگرده به اون خونه و یه کاری با جسد مگن بکنه. به محض اینکه در خونه رو باز میکنه، بوی مرگ، بوی یک جسدی که 3 ماه توی خونه رها شده همه جا رو برداشته بود و به مشامش میخوره. جسد مگن شروع کرده بود به تجزیه شدن. مگن رو توی یه پتو پیچید، با نایلون و نوار چسب حسابی دور و برش رو بست که حالا مثلا پاره نشه یا نیفته علای این پتو بیرون. گذاشتش توی یه باکس کوچیک پلاستیکی و اون باکس رو با سیمان پوشوند. یک کودک 4 ساله تبدیل شده بود به چیزی مثل زباله‌ای که باید پنهان شه. بوی تعفن واقعا افتضاح بود توی خونه. خب میشه تصور کرد دیگه، یک جسدی وقتی 3 ماه توی خونه رهاشه، واقعا بوی تعفن تو اون خونه خیلی زیاد میشه. کولر رو روشن میکنه، سرکه میجوشونه تو خونه، عطر میزنه، اسپری میزنه به امید اینکه این بو بالاخره تو خونه بره. ولی خب هنوز جسد رو نتونسته بودن کامل پنهان کنن و هنوز این استرس رو داشتن که ممکنه یه نفر حتی این بسته سیمانی رو هم پیدا کنه. ونگ یه پیشنهادی میده، میگه باید بسوزونیمش. خانم کلوی خانم خوب بلد بود از گوگل استفاده کنه، ولی نه برای اینکه مثلا چطور بچه بیقرار رو آروم کنیم، چطور مادر و پدر بهتری باشیم، چطور بچه‌مون رو درست تربیت کنیم، برای این چیزا نه. بلد بود اینجوری گوگل کنه که چطور فک شکسته بچه رو جا بندازیم، چطور کبودیای بچه رو مثلا قایم کنیم. یا حالا تو این خط زمانی که هستیم شروع کرده به گوگل کردن این که چطور میشه یک جسد رو آدم بسوزونه. سرچ میکنه انواع و اقسام روش‌هایی که میشه یک جسد رو کامل بسوزونن پیدا میکنه، طوری که هیچی از اون جسد باقی نمونه. بعد خودش همراه با ونگ با ابزارهای دستساز مختلف شروع کردن به تست کردن این که آیا میشه مثلا یک چیزی رو، یک بدن رو به طور کامل تبدیل به خاکستر کرد یا نه. و وقتی بالاخره به نتیجه رسیدن و حس کردن که اوکی همه چیز تحت کنترلمونه و آره ما میتونیم یه جوری بدن این بچه رو کاملا بسوزونیم و از بین ببریم، ونگ میره یک ظرف مخصوص سفارش میده، یه حالت مثلا نمیدونم چجوری بگم، پیت حلبی، نمیتونم، یه همچین چیزی، یه ظرف فلزی بزرگ، نمیدونم واقعا اصطلاحش چی میشه، اینو اوردر میده، میاد و خب کاملا اندازه بود برای اینکه بدن این بچه داخلش جاشه و سوزونده شه. اون ظرف، اون بشکه مخصوص رو میارن، زغال میخرن، باقی مونده بدن مگن رو توی سیمان پیچیده شده بود دیگه، اونو میارن میندازن توی این ظرف رو برده بودن به یک کارگاهی توی یک منطقه صنعتی به اسم پاوبی که صاحبش پدر خود ونگ بود و مطمئن بود که خب اینجا کسی به ما شک نمیکنه. ساعت 6:10 صبح همه چی رو آماده کرد، بشکه رو سر جاش گذاشت، آتیش رو روشن کرد. ساعتها طول کشید تا شعله ها با آتیش همه چیز رو از بین بردن و از مگن هیچی باقی نموند. ساعت 11 صبح نوئل رفت تا نقش خودشو توی این جنایت قشنگ کامل ایفا کنه و از قافله عقب نمونه. کنار اون آتیش ذره وایساد. بعد از چند دقیقه وقتی آتیش دیگه کاملا خاموش شد و هیچ چیزی از این بچه باقی نمونده بود جز یه سری خاکستر رو برداشت، ریخت توی کیسه زباله و راهی ساحل شد. کنار آب ایستاد، یه ذره این ور اون ور رو نگاه کرد. خاکستر مگن رو پاشید تو دریا. واقعا دستت درد نکنه، لطف کردی، منت رو سر همه ما گذاشتی. و نه شرمی، نه خجالتی، نه مراسمی، نه وداعی، فقط یه پاک کردن بی سر و صدا از روی زمین، انگار که اصلا این بچه هیچ وقت وجود نداشته روی این کره خاکی. بعدش با خیال راحت از این که اوکی جسد رو هم از بین بردیم، اگر جسدی نباشه جرمی هم وجود نداره، اگر جسدی نباشه چیزی هم نمیتونن به ما بچسبونن، میرن تا بقیه ردهای جنایتشون رو پاک کنن. اون بشکه مخصوص رو میندازن توی زباله‌های صنعتی با این تصور که دیگه هیچ کس هیچ چیزی از این راز نمیفهمه که زارتی دید. اتفاقاً پلیس بعدها این بشکه رو پیدا میکنه. ماه‌ها گذشته و هیچ کس به جز مادر بزرگ مگن و پدر بایولوژیکالش نفهمیدن که این بچه هیچ خبری ازش نیست. خود این 3 نفرم خیلی خوشحال بودن، خیلی نرمال رفتار میکردن، جوری رفتار میکردن که مثلا میدونید این قاتلایی که آخ جون ما گیر نیافتادیم، ما از مجازات فرار میکنیم، یا حالا تو ذهنشون اینجوری بود دیگه. ولی خب از اون طرف مادر بزرگ مگن حس بدی داشت، اون حس سنگینی که هر شب با کابوسای تکراری شدیدتر میشد. همش حس میکرد مگن یه جایی کمک نیاز داره و داره صداش میزنه.
الان ما رسیدیم به اول پرونده که گفتیم توی 20 جولای سال 2020 مادر بزرگ مگن رفت اداره پلیس و گفتش که میخوام یک پرونده مفقودی برای نوام مگن باز کنم. همزمان پدر بایولوژیکالش سایمن هم که از همون اول حس خوبی به کلوی و دوست پسر جدیدش نداشت رفته بود پلیس. اون هم یک شکایتی بر علیه همسر سابقش کلوی کرده بود. گفته بودش که من چند وقتی از بچه‌م خبر ندارم و داشت کلوی رو متهم میکرد به کودک آزاری. یعنی میگه که من فکر میکنم یک بلایی سر بچه‌مون آورده. و اینجا جاییه که جستجوی پلیس شروع میشه. کمتر از 3 روز پلیس تونست رد این 3 نفر رو بزنه، چون این 3 نفر هنوز داشتن از این هتل به اون هتل میرفتن و برنگشته بودن خونه زندگی کنن. ولی پلیس بعد از کمتر از 3 روز این 3 نفر رو پیدا میکنه، هر 3 تاشون رو میاره برای بازجویی و این 3 نفر شروع میکنن در ابتدا به انکار کردن همه چی. حالا من نمیدونم این 3 نفر چجوری دارن چی رو انکار میکنن. شما مسئول نگهداری یه بچه بودی، الان بچه نیست. به همین سادگی 2 حالت داره: یا شما 2 نفر یک بلای سر این بچه آوردید، یا انقدر چسمشنگ هستید که نفهمیدید یک بچه‌ای که مسئول نگهداری ازش بودید 3 ماه گم شده و فرار کرده. نفهمیدید 3 ماه بچه دور براتون نیست، تو زندگیتون نیست. مگه داریم؟ مگه میشه؟ امکان داره مگه کسی همچین چیزی رو نفهمه؟ اصلا میگیم اوکی اینجوریه، اصلا میگیم شما دارید اینجوری انکار میکنه جلوی پلیس که نمیدونیم مگن فرار کرده از خونه. خیلی خب اوکی، باشه، راست میگید. خب بازم که عذر بدتر از گناهه. شما دارید با زبون بی زبونی میگید ما سرپرست‌های افتضاحی هستیم. ما انقدر افتضاحیم که وقتی بچه‌مون بعد از 3 ماه از خونه فرار کرده حتی یه گزارش مفقودی براش درست نکردیم. خلاصه مدام توی فاز انکار بودن تا اینکه پلیس بالاخره واقعیت رو میفهمه. پلیس وقتی این 3 نفر رو دستگیر میکنه موبایلاشون هم ضبط میکنه به امید اینکه بتونن یک اثری از مگن پیدا کنن. وقتی که توی گوشی این 3 نفر رو میگردن و بررسی میکنن، چیزهایی که توی گوشی‌ها پیدا میکنن واقعا افتضاح بود. بدتر از هر کابوسی دیگه‌ای بود. چیزهایی بود که من هم تا اینجا برای شما تعریف کردم، ولی شما فقط شنیدید و پلیس ها داشتن تصاویر و ویدیوهاشو میدیدن. ویدیوهای مربوط به سال 2019 که قلب هر کسی رو میتونه تیکه تیکه کنه اگر تماشا کنیم. فیلمایی که مگن بارها مورد آزار قرار گرفته بود. یه کودک 4 ساله‌ای که هیچ دفاعی نداشت، هیچ کس نبود ازش محافظت کنه و فقط توی زندگیش درد بود و ترس. یه کودک کاملا بی‌پناه. یه چیزی بهتون بگم، وقتی این ویدیوها توی دادگاه پخش شد، حتی آدم‌های بسیار حرفه‌ای و کارکشته هم طاقت نیاوردن. پلیس‌ها، دادستانی، افرادی که یک عمر با مجرم‌ها و صحنه‌های قتل خشن سر و کله زده بودن. بعضیا شروع کردن به گریه کردن، بعضیا از شدت حالت تعود دویدن از سالن رفتن بیرون. وحشتی که توی این عکس‌ها و فیلم‌ها بود واقعاً فراتر از هر چیزی بود که آدم بتونه تصور کنه. بعد از لو رفتن محتوای افتضاحی که این هیولاها با گوشی گرفته بودن، دیگه نمیشد چیزی رو انکار کنن و خب ویدیوها رو پلیس داشت جلوشون پلی میکرد و شروع میکنن به اعتراف کردن. پلیس ها این امید رو داشتن که مگن زنده باشه هنوز، یعنی یه جایی زنده باشه. ولی خب روز 4 بازجویی مامورا فهمیدن اون چیزی که مادر بزرگ مگن حس کرده بود و همش بابتش نگران بود حقیقت داره. مگن ماها پیش کشته شده بود. روز 24 جولای این 2 نفر رو، کلوی و وون، رو به اتهام قتل دستگیر میکنن. نوئل هم با اینکه فقط فیلم گرفته بود و کتک ها رو نمیزد، اما به خاطر کمک در پنهان کردن جسد و همینجور جنایت هایی که اینا داشتن رو این بچه انجام میدادن بازداشت شد. ولی پلیسای شاک دیگه هم پیش رو داشتن. وقتی رفتن به اون آپارتمانی که اینا توش زندگی میکردن، توی تک تک اتاقا پر مواد مخدر بود. یعنی شما خونه رو تصور کنید، خونه‌ای که کودک داره توش نگهداری میشه. یعنی میشد. حتی توی آزمایش هایی که از این چند نفر گرفتن متوجه شدن که اینا در حال بازجویی هم های بودن و دراگ مصرف کرده بودن. ببینید اون خونه رسما مثل یک مکان فساد و جنایت بود. یعنی واقعا حال پلیس داشت به هم میخورد که توی اون خونه قدم میزدن. برسیم به 25 جولای سال 2020. هر 3 تا متهم توی دادگاه حاضر شدن. هر 3 تاشون رسما به جرم قتل متهم هستن. جرمی که طبق قانون سنگاپور مجازاتش فقط یک چیزه: اعدام. برای کلوی و وون که این حکم به صورت قطعی روی میز بود، یعنی اصلا شک نداشتن که خب ما دیگه اعدام میشیم. اما نوئل با اتهام سبکتری روبرو شد.
اتهامش این بود کمک به از بین بردن جسد میگن. این اتهام نهایتاً میتونست براش تا 7 سال زندان داشته باشه طبق قوانین سنگاپور. وقتی دادستانا عمیق‌تر وارد پرونده شدن، گذشته تاریک ونگ کم کم رو شد. غیر از قتل 7 اتهام دیگه هم به پروندهش اضافه کردن: مصرف مواد مخدر، نگهداری و قاچاق دراگز، داشتن شمشیر سامورایی به طور غیرقانونی و یک حمله خشنی که توی سال 2018 انجام داده بود. برای چند روز دادگاه رو متوقف میکنن، هولد میکنن، به خاطر اینکه قاضی دستور میده، دادگاه دستور میده که این 3 نفر بازداشت بمونن تا پلیس بتونه تحقیقات بیشتر و دقیق تری انجام بده. دادستان نیاز داشت همه چیز رو با جزئیات بیاره توی دادگاه. از اون طرف باید یه سری بررسی‌های روانشناسی روی این آدم‌ها انجام می‌شد که ببینن اصلا اینا از نظر ذهنی صلاحیت حضور در یک دادگاه رو دارن یا نه. یکی دیگه از چیزایی که یک مقدار دادگاه رو به وقف انداخت این بودش که نمیدونستن آیا نوئل فقط برای پنهان کردن جسد به این زوج کمک کرده و یا توی تمام اون ماه‌ها و سال‌ها شکنجه‌ها و آزارهای وحشیانه هم دست داشته. در نهایت چون مدرکی نداشتن از اینکه نوئل هم داشت میگن رو آزار و اذیت فیزیکی میداد و خب توی هیچ ویدیویی وجود نداشتش که مثلا این آدم هم میگن رو اذیت کنه، حالا ما واقعا نمیدونیم، شاید اون هم میگن رو کتک میزد. من اینو تو ویدیوهای قبلی هم گفتم، شما امکان نداره ظالم نباشی ولی از ظلم دفاع کنی، ولی در برابر ظلم سکوت کنی. یا قطعا خودت ظالمی یا یک ظالم درونی داری که اون داره لذت میبره از دیدن همچین اتفاقهایی. حالا ما راجع به نوئل نمیدونیم، اما به هر حال دادگاه هم نتونست 100% اثبات کنه که آره نوئل هم داشت این بچه رو شکنجه میداد. واسه همین با وثیقه از آزاد میشه. یه وثیقه $50,000، ولی خب آزادیش هم اونطوری نبود که بره پی زندگیشو راحت شه. آزادی تا موقعی که دادگاه‌ها دوباره رسمی برگزار شه ها. منع تردد شبانه داشت، از یه ساعتی به بعد حق نداشت از خونه خارج شه، از این دستبندهای الکترونیکی براش بسته بودن و یک نظارت خیلی نزدیکی هم یه مأموری همیشه حواسش به این آدم بود. از اون طرف ارزیابی‌های روانپزشکی انجام میدن برای همشون و میفهمن که خب نه اینا همه میتونن توی دادگاه حضور پیدا کنن، ولی تمام این چیزهایی که براتون گفتم روند رسیدگی به پرونده رو خیلی کش میده. خانواده میگن و بقیه مردم که از این پرونده مطلع شدن همشون خواستار عدالت بودن. خیلی عصبانی بودن از اینکه چرا دادگاه اینا برگزار نمیشه، اینا باید حکم اعدام بگیرن. و ما رسیدیم به فوریه سال 2025، یعنی همین چند وقت پیش، که دادگاهشون مجدد آغاز میشه، ادامه پیدا میکنه بعد از گذر 5 سال. ببینید 5 سال وقفه افتاد. چون وانگ و کلویی به جرمشون اعتراف کرده بودن، از مجازات اعدام تونستن فرار کنن و توی 3 اپریل 2025 حکم‌های نهاییشون معلوم شد. به وانگ 30 سال زندان دادن به علاوه 17 ضربه شلاق، به کلویی 19 سال زندان دادن و نوئل هم هنوز در انتظار محاکمه و حکمشه و تا به امروز آپدیت نشده که نوئل چه حکمی میگیره. خیلی حکماشون حرص منو در آورد. خیلی حرص منو در آورد. یعنی اصلا نمیدونم چی بگم. 30 سال، 19 سال. خب پس اینا واقعا میتونن چند سال بعد از زندان بزنن بیرون، در حالی که زندگی کودک رو ازش گرفتن. اوکی حکم اعدام رو برداشته، خب چرا حبس ابد نمیدید؟ چطور این آدم‌ها باید دوباره به جامعه برگردن؟ میدونید گاهی اوقات فکر چیز ماها که ترو کرایم یه سری گوش میکنیم یا کاور میکنیم اینطوریه ها، ولی گاهی اوقات با خودم این فکر رو میکنم، مثلا میگم نگاه اون غریبه‌ای که من اونجا دارم اون برای خیابون میبینمش، مثلا رو صندلی جلوی مترو نشسته، ممکنه یه کودک آزار پدوفایل فریک دیوونه باشه که به تازگی از زندان آزاد شده فقط به خاطر اینکه حکم کمی بهش دادن. خب چرا عزیزای من ما این ترسا میاد تو وجودمون؟ به خاطر اینکه بعضی وقتا واقعا حکمای مسخره‌ای میدید به مجرمین. این رو هم در پرانتز بهتون بگم بچه‌ها، من مدت هاست می‌خواستم این پرونده رو کاور کنم، ولی چون 5 سال گپ افتاده بود و هنوز حکم‌ها مشخص نشده بود، حکم‌ها تازه توی دادگاه اعلام شدن، استاپ کردم. تا اینکه چند وقت پیش گوگل کردم دیدم حکمشون اعلام شده، گفتم اوکی فاینالی میتونم بیام این پرونده رو کاور کنم. هیچ کس به اندازه مادر بزرگ میگن این وسط داغدار نبود. یک خانم 63 ساله‌ای که با وجود حالا سن بالایی که داره و خودش هم باید مسئول مراقبت از مادر 82 سالش باشه، الان مجبور به عنوان نظافتچی جا کار کنه، قلبش کاملا شکسته، عاشق نوش بود، مرگ نوش رو دیده، به قتل رسیدن نوش رو در واقع دیده. اونم نه توسط یه غریبه‌ای که حالا مثلا از خیابون یه اومده باشه میگن رو دزدیده
شده باشه و به قتل رسونده باشه توسط پاره تن خودش، یعنی دخترش. و میدونید یه حالت توف سربالاست دیگه، از دو طرف ناراحت بود، هم بابت از دست دادن نوش، هم بابت زندان افتادن دخترش. یک حس دوگانه‌ایه، یه قصه خاصی که شما هم ناراحتی نوت دیگه تو زندگیت حضور نداره، هم دلت هم برای دختر خودت میسوزه که مثلا افتاده بود تو مواد، با آدم بدی آشنا شده بود و حالا ما بقیه ماجرا. اما از اون طرف خانواده پدری مگن خیلی خشمگین بودن، خانواده سایمن. عموی مگن میگه که من هرگز کلوی و ونگ رو به خاطر این کاری که کردن نمیبخشم. میگه که مگن یه فرشته بیگناه کوچیک بود که زندگیش خیلی زود ازش گرفته شد. میگه درسته که ونگ ضربه های نهایی رو به مگن زد، درسته که ونگ پیشنهاد داد جسد مگن رو از بین ببریم، درسته که ونگ جسد مگن رو سوزوند، اما من در اصل از کلوی خیلی عصبانیم، به خاطر اینکه اون وقتی میدید نمیتونه از یک بچه‌ای مراقبت کنه نباید قبول میکرد سرپرستیش رو به عهده بگیره و باید سرپرستیش رو میسپرد به ما. ولی خب یادتونه اوایل پرونده بهتون گفتم این آدم با یه حالت کلکلی با مامانش افتاده بود که نه بچه منه، من خودم باید ازش مراقبت کنم و نه تو. میخواستن برای این بچه مراسم بگیرن ولی خب چیزی ازش باقی نمونده بود برای خاک سپاری، چون ونگ تمام بدن این بچه رو به خاکستر تبدیل کرده بود و بعدم برده بودن خاکسترش رو توی دریا ریخته بودن. دیگه هیچی از این کودک باقی نمونده بود، پس فقط یه مراسم ساده‌ای بدون جسد یا حتی خاکستر برگزار کردن. اما برای سایمن پدر اصلی مگن این اتفاق تبدیل شد به یک نقطه عطف توی زندگیش. مردی که از 16 سالگی گرفتار مواد بود و سالها و بارها پشت میله های زندان رفته بود و اصلا رفت و آمد داشت به زندان به خاطر اعتیادش، وقتی فهمید چه بلایی سر دخترش اومده خب دنیاش فرو ریخت. بعد رفت تو فاز این که خودش رو مقصر میدونست که من کنارش نبودم، من چون درگیر اعتیاد بودم نتونستم از بچه‌م از دخترم خوب مراقبت کنم. اما این بار تصمیم گرفت فقط نشونه خودش رو سرزنش کنه یا حرف بزنه، بلکه اقدام کنه، عمل کنه. مواد رو برای همیشه میذاره کنار، یک کار ثابتی پیدا میکنه، شروع میکنه به ساختن دوباره زندگیش. حتی با چند نفر از افراد دیگه‌ای که اونها هم قبلا درگیر اعتیاد بودن و تونستن الان اعتیادشون رو بذارن کنار، یک تیمی تشکیل میدن، میرن نوبت به نوبت توی مدرسه ها و برای بچه‌ها در رابطه با خطرات مواد مخدر صحبت میکنن. تا جون 2024 سایمن به عنوان اولین سفیر رسمی انجمن ضد مواد مخدر سنگاپور انتخاب شد. از داستان خودش استفاده کرد تا نسل جدید رو آگاه کنه، نسل جوون رو مطلع کنه. هنوزم برای مگن عزاداره و هر کاری میکنه تا یاد و درد اون بچه کوچیک فراموش نشه. حتی توی یک مصاحبه ای از قوانین سختگیرانه مواد مخدر توی سنگاپور شدیداً حمایت کرد، از جمله مجازات اعدام برای قاچاقچی‌ها که توی سنگاپور گذاشتن. باورش اینه که اگر این قوانین نباشن خیلی های دیگه مثل من درگیر اعتیاد میشن، چون قاچاقچی‌ها که بعدشون نمیاد اینجوری پول در بیارن و اون کسی که زندگیش خراب میشه آدم‌هایی مثل ما هستن. قبل از چند لحظه صحبت با هم دیگه و خداحافظی نهایی مثل روال همیشگی که ما توی پرونده هامون انجام میدیم و پیش میریم، لحظه ای در رابطه با قربانی امروزمون صحبت کنیم، یه یاد بودی داشته باشیم و باز بیاید سراغ من. مگن فقط یک کودک 4 ساله بود، با چشمای کنجکاو و قلبی که دنبال محبت میگشت. دنیا براش هنوز تازه بود، پر از سوالهای کوچیک، بازی‌های کودکانه و آرزوی در آغوش گرفته شدن. اما دنیا بهش رحم نکرد. همونایی که باید محافظش می بودن بدترین زخما رو بهش زدن. مگن عزیز، شاید هیچ وقت فرصت پیدا نکردی که بزرگ شی، رویا ببافی یا حتی بدون ترس بخوابی. ولی تو فراموش نمیشی. داستانت زنده است و آدمای زیادی هستن که برای صدای امثال تو بلند میشن، صحبت میکنن، عمل میکنن. یاد مگن زنده و گرامی. برای دوستانی که اهل اون گاسیپ تایم آخر پرونده ها نیستن و فقط اومده بودن پرونده رو گوش کنن و برن، تشکر میکنم ازتون که تا اینجا همراه بودید. اگر که بار اول بود یک پرونده جنایی از من میدیدید و روایت کردن من رو دوست داشتید، خوشحال میشم سابسکرایب کنید. اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید، لایک شما انرژی کار ماست. و خب رفقایی که تا انتها میمونن به عشق صحبت‌هایی که با هم میکنیم. بچه‌ها خیلی فسم، یعنی اصلا انقدر پرونده سنگین بود، ما مثلا
پرونده قبلی یادتونه گفتم تا یه مدت میخوام سراغ پرونده های سبک‌تبم. آره 2 بار. آخه اصلا قرار نبود من این پرونده رو کاور کنم. اوکی، بعد میگم یهو شانسی شروع کردم سرچ کردم و دیدم حکم دادم به این 2 نفر. بعد گول خوردم دیگه، گفتم نه بذار اینم کاور کنم، خیلی سنگینه ولی بذار کاورش کنم. یعنی میخوام بگم سنگینی پرونده یه طرف، بارونی هم که داره میاد، اصلا خیلی بارون دوست دارم ولی خب نمیدونم دلم گرفته. میدونی چی میگم؟ میدونم که پرونده جنایی کودکان جزو سخت‌ترین پرونده ها هست، هم برای کاور کردن هم برای اینکه شماها بشنوید. حالا حداقل برای من اینطوریه و من اول این پرونده نگفتم که این پرونده راجع به کودکانه. البته که خب از ابتدا مشخص بود، اما باز من نگفتم. و چرا این هشدار رو ندادم؟ چرا با وجود سختی و سنگینی این پرونده کاورش کردم؟ چون باید راجع به این چیزها صحبت شه. ما باید صدای کودکان و حیوانات باشیم. باید تلاش کنیم تا با اطلاع رسانی، آگاهی، دنیا رو براشون جای امن‌تری بکنیم. به عنوان افراد ادالت وظیفه ماست این کار. یعنی ببینید من واقعا توی بخش‌هایی از این پرونده فشار خونم رفت بالا. ببین بهتون اینجوری بگم، من توی زندگیم توی اون لول و سطحی هستم که اگر یک حشره یا جونوری مثلا مثل مارمولک، عنکبوت، سوسک، نمیدونم مورچه، هرچی وارد خونم شه نمیکشمش. یعنی مثلا تو خونم حشره کش یا سم ندارم، مثلا اینجور چیزا رو نگه نمیدارم. حالا یه کاری به کارش ندارم، میذارم اونم واسه خودش یه گوشه خونه من زندگی کنه. یه خونه‌ای هست دور هم همه خوشحالیم دیگه، به رنت فری واسه خودش باشه. یا اگر به هر دلیلی احساس کنم که مثلا راحت نیستم با حضورش یا چه میدونم حالا whatever، بدون اینکه آزارش بدم، بدون اینکه آسیبی بهش برسه میگیرمش. حالا اگر چندش هم نشه با دست، اگر که چندش هم بشه با یه شیئی، میگیرمش و رهاش میکنم تو طبیعت. بعد اون وقت توی این پرونده ما راجع به چند تا آدم خرسگنده لنگ درازی حرف زدیم که زورشون به یک بچه 4 ساله رسیده بود. واسه همین فشار خونم هی میرفت بالا. من واقعا یه جاهایی نمیتونم موجود 2 پا رو درک کنم. مجدد اگر که صدای بارون، اگر صدای رعد و برق توی مایک افتاده، عذرخواهی میکنم. البته برای خود من که خیلی لذت بخشه، ولی خب مثلا شاید بعضیا بگن که صدای اضافه است و مثلا ما اذیت شدیم، ولی از دست من خارجه دیگه، نمیتونم واقعا کاریش کنم. نمیدونم شایدم نیفتاده باشه، حالا کار باید بره توی ادیت. مرسی تا اینجا با من همراه بودید. دمتون گرم. خیلی بامرامید، خیلی باحالید. کامنتاتون واقعا انرژی روزانه منه. بدون بزرگنمایی دارم میگم. یعنی اون کامنت هایی که مثلا میذارید حالا راجع به پرونده، درد و دلهای شخصی خودتون رو مینویسید، راجع به من میگید، خیلی حال من رو خوب میکنه. یعنی اصلا تمام سختی های کار توی ترو کرایم رو میشوره میبره. خیلی دوست داشتم بشینم بیشتر باهاتون انتهای پرونده صحبت کنم، ولی خب یه پروژه ناتموم دستم هست برای شرکت، باید سایت رو تموم کنیم، جمع جورش کنیم و من الان فقط تو فکر اینم که برم یه کافی درست کنم برای خودم، برم مثلا توی بالکن بارون رو ببینم، کافیه رو بخورم و بعدش دوباره برم کار. از خودتون مواظبت کنید. به زودی با یه پرونده جدید میام سراغتون.